به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام عزیزا، امید که خوب و جور صحتمند باشین. در هر گوشه دنیا که هستین در کنار فامیلایتان خوش و آرام باشین. غذایی که امروز میخوایم که آماده بسازم، یک شوربای وطنی چاريكار براتون آماده میسازم. یکی چگونه آماده میشه. قبل از اینکه طرف مواد لازمش بریم، لایک کنین، سابسکرایب کنین، شیر کنین، کامنتایتان با ما بفرستین تا آخرین لحظات با ما باشین. 1 کیلو گوشت گوساله، پیاز، کچالو، زنجان، بانجان رومی، بخار، گشنیز، سیر، مرچ تازه، نمک، زردچوبه، روغن. Ten minutes later. این ایزا ببینید حالا بخار داده بودیم، حالا کاملا سرخ شده. حالا بانجان رومی را اضافه میکنیم، میمانیم که خوب سرخ شده. وقتی سرخ شد تا آخر اجزا بیننده برنامه ما باشه که چگونه آماده میشن. این دیگه ما سرخ شد اجزا، نارو کچالو رو می‌ریزیم. Twenty minutes later. شوربای ما آماده شد. به چه یک شکل مقبول به خود گرفته. میبینیم کاملا گوشتم نرم شده.
عزیزا شوربای ما آماده شد. خدا کنه از برنامه ما امروز خوشتان آمده باشه. امروز از طرف شما من یک لقمه نوشیجان میکنم، میبینیم چگونه آماده شده. ببینیم گوشتم کاملا خوب ملایم نرم. عزیزا بسیار مزه‌دار، بسیار تند و تیز، همون شوربای چاريكاري مزه‌دار. خدا کنه از برنامه امروز من خوشتان آمده باشه. لایک کنین، سابسکرایب کنین، شیر کنین، کامنتایتان به ما بفرستین. یادتان نره عزیزا این بود برنامه امروز ما. تا برنامه بعدی خداوند یار مددگار.